ایتالیا مجموعه اشیای ارزشمند تاریخ ایران را که حدود 10 سال پیش به طور غیرقانونی از تایلند به این کشور قاچاق شده بود به مقامات ایرانی تحویل داد. این اشیا که شامل 30 قطعه آثار باستانی و تاریخی کشورمان است در این مدت در محل موزه ملی هنرهای شرق ایران نگهداری می شد. محمد حسن طالبیان معاون میراث فرهنگی کشورمان بازگرداندن این اشیای تاریخی از ایتالیا به ایران را بسیار مهم خواند. امروز برای اولین بار جمهوری اسلامی موفقیتی دیگری را به دست آورد در راستای کنوانسیون 1995 یونیدرا که مربوط به استرداد اموال فرهنگی است که مجموعه سفارت جمهوری اسلامی ایران در روم و پلیس اموال فرهنگی ایتالیا و مجموعه حقوقی سازمان میراث فرهنگی که چندین ماه هست روی این موضوع در واقع همت و تلاش فراوانی داشتند و خوشبختانه کار حقوقی به نتیجه رسیده و امروز تعدادی از اشیایی که مربوط به پیش از اسلام و بعد از اسلام است و برخی از اینا منحصر به فرد هستند و به لحاظ تاریخی فرهنگی بسیار بسیار با ارزش هستند تحویل سفارت جمهوری اسلامی ایران در روم شده تا انشالله بعد از اون در موزه ملی تحویل داده بشه و اونجا کارشناسا روی این اشیا کار تحقیقاتی شروع کنن و در نمایشگاه‌های مختلف در موزه‌های مختلف ایران به نمایش در بیاد. قرار است به زودی در محل سفارت جمهوری اسلامی ایران در ایتالیا در مراسم رسمی با حضور مقامات فرهنگی و سیاسی دو کشور این اشیای ارزشمند تاریخی به کشورمان استرداد شود. حمید معصومی نژاد، صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران، موزه هنرهای شرقی روم، ایتالیا.